شکم درد چی هست؟ تشخیصش چیه؟ چند نوعه و نوع حادش و مزمنش چیه؟ تشخیصش و درمانش و نحوه برخورد با این چیه؟ شکم درد مزمن چه معضلاتی داره و چجوری میشه با اون برخورد کرد؟ مواردی هست که با هم در ادامه بحث به اینا میپردازیم. با ما همراه باشید. با سلام، من دکتر قاسم معصومی، متخصص داخلی و گوارش، امروز پزشک ویژه شما هستم در کانال دکتر 724. کانال دکتر 724 برای این به وجود اومده که شما اطلاعات سلامتی و بهداشتی بیشتری رو داشته باشین. دکترها در این کانال به سوالات شما پاسخ میدن. برای حمایت از ما ازتون خواهش دارم کانال رو سابسکرایب بکنین، ویدیو رو لایک بکنین و زنگوله کناری رو هم فعال بکنین. متشکرم. امروز در مورد شکم درد میخوایم صحبت کنیم. شکم درد یکی از شایع ترین مراجعات پزشکی در مطب‌ها، کلینیک‌ها و درمانگاه‌های دولتی و خصوصی هست. در همه جای جهان شکم درد شایع، مراجعه بیشتری انجام میشه. یه دو نوع شکم درد داریم. بعضی وقت شکم درد به صورت حاد شروع میشه و بعضی وقت شکم درد ماه‌ها و بعضی وقت سال‌ها طول میکشه. پس میشه یک شکم درد حاد و شکم درد مزمن. شکم درد حاد و مزمن را چجوری میشه تشخیص داد؟ دو تا مسئله هست. یکی این که ما باید به شرح حال و اون چیزایی که مریض میگه و توضیح میده، اون درد شکمش رو، اون شرح حال بیمار هست، اون به اون شرح حال با حوصله گوش کنیم. شرح حال بیمار خیلی کمک کننده است. و مسئله بعدی معاینه هست. یک معاینه کامل مشخص میکنه که این شکم درد چه ماهیتی داره. بعضی شکم دردها حاد هستند. شکم دردهای حاد معمولاً دو تا منشأ دارن، یا از منشأ داخل شکم هست یا از منشأ خارج از شکم. مواردی که از منشأ داخل شکم هست، در کل شکم از معده، اثناعشر، کیسه صفرا، پانکراتیت، پانکراس، روده ها، آپاندیس، دردهای مربوط به بیماری های زنان، تخمدان، رحم، همه اینها عامل شکم درد میتونن بشن. به صورت حاد بر حسب معاینه میتونیم تشخیص بدیم که این شکم درد چه منشئی داره. معمولا بعد از معاینه یه سری اقدامات کمک کننده هست، مثل آزمایشات تکمیلی، سونوگرافی، سی تی اسکن و یا اینکه عکس ساده شکم. اینا کمک میکنن که ما بدونیم که شکم درد چه منشئی و از کجا هست به صورت حاد. بعضی وقت شکم درد حاد منشأ خارج از شکم داره. معمولا بیماران قلبی، سکته های قلبی، بیماری هایی که به صورت ناگهانی درد قلبی دارن، بعضی وقت بروزشون با شکم درد میشه. بعضی بیماری هایی هست مثل عفونت های ریوی و اینها هم به صورت شکم درد بروز میکنن. پس اینها منشأ خارج از شکم هست. اون چیزی که خیلی مهم هست و مراجعات بیشتر کلینیک ها رو تشکیل میده شکم درد مزمن هست. شکم درد مزمن چیه؟ معمولا ماه‌ها، گاهی سالها فرد با شکم درد سر و کله میزنه. شکم درد مزمن دو تا علت داره. یکی یا علت عضوی هست یا فانکشنال هست، یعنی هیچ عضوی رو پیدا نمی‌کنه شما به عنوان شکم درد بشه. در شکم درد عضوی بعضی وقت بیماری‌هایی از کیسه صفرا، بیماری‌های روده، غالباً زخم‌های معده، زخم‌های پپتیک، زخم‌های اثناعشر وقتی که مزمن میشن طولانی مدت به صورت شکم درد و شکم درد مزمن بروز میکنن. بررسی آزمایشگاهی، سونوگرافی و تست های به اصطلاح تشخیصی، گاهن سی تی اسکن کمک میکنه که آیا این شکم درد منشأ مثلا پانکراس داره، زخم اثناعشر داره یا کیسه صفرا. در هر حال یکی از راه‌های تشخیص شکم درد مزمن هم اندوسکوپی هست، برای اینکه ما ببینیم که آیا زخم‌های پپتیک و اثناعشر و معده که به صورت مزمن عامل شکم درد میشه، آیا یکی از علل شکم درد هست یا نه. چیزی که مهمه شکم درد فانکشنال هست.
معمولا در خانم‌ها شایع هست. غالبا یک فردی میاد همراه خودش کلی مدارک هست، میبینی که سونوگرافی های متعدد، آزمایش های متعدد، گاهن چند بار CT اسکن، چند بار بررسی های تکمیلی و همه این بررسی ها رو انجام داده و میبینید که تو این همه بررسی ها یافته ای نیست. سونوگرافی ها نرمال، آزمایشات نرمال، CT اسکن نرمال و همه چیزهایی که همراه خودش هست و به کرات به چند بار این کار تکرار شده. اینا شکم دردی دارن که یک واقعیتی هست. یک واقعیت اینه که مریض شکم درد داره و مسئله بعدی این هست که همه بررسی ها نرمال هست. اینجا چه کار باید بکنید؟ دو تا مسئله هست. یکی این که باید با شرح حال و با حوصله و با معاینه بپذیریم که بیمار شکم درد داره. یعنی درد شکم و درد بیمار رو هم باید بپذیریم و قبول کنیم که فرد درد داره. اگر ما به این فرد بگیم که شما هیچ چیت نیست و همه مدارکت و آزمایشات نرماله، از این مطب میره به مطب دیگه، از این کلینیک میره به کلینیک دیگه و این الاف و سرگردان میشه. باید بپذیریم که فرد درد داره. درد بیمار یه چیز واقعی هست، اما وقتی که بررسی میکنی شما ببینید که هیچی پیدا نمیشه. در اینجا باید دیگه از اقدامات تشخیصی و درمانی که از پاراکلینیک هست، از سونوگرافی و CT اسکن و یه سری آزمایشاتی که شما میبینید که همراه مریض به کرات ما داریم میبینیم که همراه مریض هست، دیگه باید اجتناب کنیم. یه جایی ما باید اینو کات کنیم، قطعش کنیم بررسی ها رو. برای اینکه شما هر بررسی رو بکنید دیگه هیچی پیدا نمی‌کنید. این یک شکم درد فانکشنال هست. شایع ترین مورد این مسئله IBS یا روده عصبی یا این که به اصطلاح کولیت عصبی هست که بیماران با این حالت مراجعه می‌کنند. اولین مسئله این هست که با حوصله گوش کنیم، درد بیمار رو قبول کنیم، مدارکش رو ببینیم، اقدامات تشخیصی تکراری رو انجام ندیم، بریم دنبال درمان این بیماران سخت است، خیلی سخت است، برای اینکه شما وقتی که یک عاملی رو پیدا می‌کنید که مثلا آپاندیسیت است، مثلا زخم معده، مثلا سنگ کیسه صفرا، با یک اقدام درمانی مریض خلاص میشه، راحت میشه، از درد و از به اصطلاح ناراحتی راحت میشه. ولی وقتی که شما هیچ عامل عضوی رو پیدا نمی‌کنید، یک عامل فانکشنال هست، یک عامل به اصطلاح عصبی و روحی روانی در اینجا دخیل هست، شما هر چی دارو بدین درمان اینا یک کمی سخته. به خاطر همین هست که بیماران از کلینیک‌های مختلف، از مطب‌های مختلف، بررسی‌های مختلف سر در میارن، برای اینکه واقعا درد دارن و به درمانشون به اصطلاح کمک اونچنانی بعضی وقت نمیشه. داروهای آرامبخش، داروهای عصبی، داروهای آنتیکولینرژیک، داروهای مختلفی هست که بر حسب وضعیت بیمار، بر حسب شرایط بیمار باید برای بیمار به اصطلاح گزینش بشه، به اصطلاح درمانش رو شروع بشه. اون چیزی که خیلی مهم هست، اعتمادی که بین بیمار و پزشک باید ایجاد بشه، باید ما اینو ایجاد بکنیم. این که شما اولا درد شما واقعی هست و ما میپذیریم، ولی درد شما علت عضوی نداره رو باید به مریض تفهیم کنیم و به باورش برسونیم که شما دیگه لازم نیست اینقدر برین دنبال آزمایشات و پاراکلینیک و هزینه‌های اضافی. این اعتماد و این روابط بین دو فرد، بیمار و پزشک، اگر ایجاد کنیم، اون وقت هست که مریض اعتماد میکنه. ما بعضی وقتا مجبوریم داروهامون رو به اصطلاح جابجا کنیم، عوض کنیم، داروهای مختلفی رو استفاده کنیم. این به اصطلاح نیازمند یک زمان و اعتماد بیمار هست. بیمار چند بار باید مراجعه کنه. مراجعه بیمار چند بار به یک پزشک خیلی بهتر از این هست که بیمار به کرات به پزشکان مختلف مراجعه کنه و این یکی از معضلاتی هست که خیلی مهم هست، در همه دنیا هست و این یک شکم درد فانکشنال با منشأ به اصطلاح IBS نیازمند بررسی ها و درمان ها و به اصطلاح اقداماتی هست که متقابلا بین پزشک و بیمار باید اعتماد ایجاد بشه.
شاد و سلامت باشید.